امشب عروسی 4 نفره. این 4 نفر برای ما خیلی عزیزن. دانشکده الهیات بخوندن. یعنی ما الان عروسی 2 تا لیسانسی الهیات. افتخار هست برای جزیریانی است. خانماشون خانم سرکار خانم ملاحی و سرکار خانم آشوری، اون 2 تا خواهرها که همسر این 2 برادر محترممان باشن، اونها هم دوره عالی سال 3 دارن میخونن. سال اول اونها هم دوره عالی دارن میخونن. سبحان الله. 2 سال 3 سال دیگه اونها هم میشن لیسانس الهیات. 2 تا عالمه، فاضله، مدرسه، محدثه، حافظ قرآن، فقیه، هر چی که حساب بکنی. 4 تا سرمایه تو جزیره. امشب این سعادت نصیبمون شده که در عروسی این 4 تا عزیزمون شرکت بکنیم و تبریک بگیم و دعای خیر بکنیم و سبب خوشحالیشون بشیم. ساعت دیگه 0 رسیده، ساعت 12 و من به عرایزم خاتمه میدم و از حوصله شما تشکر میکنم. خداوند به همه شما جزای خیر بده از این که گرمای دنیا به خاطر خدا و دینتون و ایمانتون و حمایت از ارزش ها تحمل کرده و اونجا نشستی عرق میریزید، آخ نمیگید. خداوند در روز قیامت شما را از گرمای شدید و زبانه های جهنم نجات بدهد و انشاءالله باد خنکی در قبرتون و در دشت محشر و در بهشت، نسیم خنک بهشتی به مشامتون برسه، سر و صورت و دلتون رو نوازش بکنه و روح و ریحان و جنت و نعیم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعدها تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النيران وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك وحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك وحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم اجمعین. موفق و مؤید و سربلند باشید در دنیا و آخرت و السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. دست همدیگر رو بگیرید، دست همدیگر رو فشار بدید، لبخند بزنید تو صورت همدیگه، همدیگر رو حلال بکنید از ته دلتون و یک صلوات جانانه محمدی غرا خط بفرمایید. دست هم بگیرید، همطور که بلند میشید دست هم بگیرید، حلال بکنید، یه لبخند هم بزنید.